کسی بریم دنبال این دادگاه آقا زعفر چومه که به کار باید 250 میلیون بریم فلان بهمان اون دادگاهی داریم نیاز به چی گنده بچیم که آقای اسمش روی قطعاتو آقای طالب هم میخواست ماهنج کنیم فعلا خبری رشنیم شالا به تامی از های وقت جورش کنیم و از اون طرف هم بریم بیمارستان بینم این بلگه عکس هشیروفت منشون رئیس تو منم این زمان بیمارستان که پدر ما برده درست ساعت داره یا ناره انشالله چه ساعت ناشته بود یه بلگه هم از بیمارستان نمره بود اگه بیمارستان برو بریم چکار بیمارستان هم بکنم همچین کار نشده باعث خرابی زندگی مردمی بود و یه همچین خبری هم نبید درد باره رمشی کال کداری مکنام که داخل زنگون به کار اجناشته بود ادامه ویدیو هم در خدمتتون با ما همراه بودید اجازه نیدین ویدیو بگیریم نه؟ من داخل خب بگیرم دارم داخل که مینی آقا رحمت 25 تا جیب تیپ 22 دردار باید بگیریم مانا از رو خیلی ویدیو بدیم دیدم بود می‌داری؟ خوبه برای داخل بانک پرینتی بگیری بیاری تا من داخل بانک بگیری بسیار حساب
اما کارتون رو قریب بود مثلا همه چیزی آغاز میاد به اتفاق میدونیم ببینی رمز سال جوتیم نبیمیش خانه 25 سنت فقط داده الان نوشته داخلش مرکومه خودت مرکومه ببین تا از اول اون تالاش رو گرفتم ببینید آقا قاضی چیزی به حسابی نمی‌بودی اینقدر بیام داده بود داخل شو هوی بورن نفسی چی جوبته چی خیلی گرنگ جوبته یا درستی پول داد و چی گرفته چی جوری به باتن من خیلی جوری آباسی اذیت شدم من داخل دادگاه بحثی به پرونده
small coach. غذای چی بخریم؟ چه چیزی آقا رنج؟ چیزی مثل پرونده که برای چیلی بیتری غازی گو دیست انجام بدیم پیچه نیست و چیلی بیاریم تا طالب نروی؟ نه الان زن شنیز نام وقت میام زن اشتیم خوش خبری ده خوش زنج زنه وقتی آوا چیلسی بفرسته زنج زنه به چیلیست داخل میداده خب بدی جیرونه یا بخیر طالب چیلی میتونی دولتی داخلش جیرونه دینا نه ده آقا طالب ده همین تنه یه وچیلی یاره یا چیلی خودت بگی ارزه داشته بود قابلیت بود نهاری بخیریم گسته مردیم یه رستوران بریم بگو دستانه کردم زن آقا طالب درباره کار لطفی الو آقا طالب خوبی؟ آقا طالب
آرش هم کانال فاطمه استانی که گفتی زنگ زدی گفتی بخواد کمک کنی از تجربه هم بیاد. الان رو بیدان داخل دادگاه یه پرونده با میتونه میگه زن که پرونده دادگاه تو قاضی که برای اینه وکیل معتبری بگیریم ما هم میدونیم وکیل معتبری بگیریم اگر که ما اینجوری باشه دست خدا خیر دست سلامت باشه واقعا دستی جایی نکردن طالبان یه وکیلی دوستان با هماهنگ کردنه برای نده آدرس پیام میکنم تو داخل میشه برای داخل دفترش باش حرفی دنی نگیت بالا ماشین تا دادم رفتی به چی بیام چی تا بیام بیام ارسال
بازی که برمیگه و چی مصاحبه که توش کار داشته انجام میده خیلی میده 25 تیم میره تو تیجه و 25 تا پیله چی ما واسه زمان تو تو 5 باجی یعنی یه کاری که سیمونه و قالب و چیز واسه کنش دستش در نکنه چیزی چه به الان مدرک چیزی ازش داریم؟ الان ما فقط شکایت چرنو و برید این سرمه یعنی تنها مدرک رو همین پرینتینگ از ما ها گرفت. یه چی درسته. ولی ها رفته یه به چیزی انجرفته یه برجیه بودیم چی با 250 میلیون بیدام بیاد سمت هم پیرمنده رستان رو که امضا شده میستیش 27 پیرمنده خیلی خواب یا دادگاه درسته اونا هم بعد امضا و کاری که رفته خشولان داخل دادگاه گفت با پیمان امضا که های چیزی در کارستان درستی بودی که برای چی داشته بود قشنگ کار انجام بده که بتونی کار انجام بده خانم سواد نداشته؟ سواد داره ولی مثلا اینجوری غریبه بود چه اینجور قید گفتی امضای بکن امضا کرده بود چیزی 25 میلیون ازت میخواد یعنی اون متن نخونده این آره متن متن نخونده درست. کسی هم همراهش نبود. نه کسی نه خب الان پروندهتون کجاست؟ داخل دادگاه خب داخل دیگه برای فردا کجا بتونی یه دایا به چیزی بود داد بیا دیگه دوباره کارتون درست. که ما الان ببین به چیز بریم داغا طالب که ما معرفی چه در زحمت بتونیم بریم به چیز ما رو این پرونده بیرون دست این کار کنیسی ما هم دست ما در خب من فرزندم پروندهتون رو بررسی میکنم دست در دیگه خودم زنگ میزنم بهتون باش شما باید یکی حتما همراه خانمتون میرفته این اشتباه بود. آره خانم میخواست من تنهایی این رو رفته. سورپرایز کنی و درست در دخل میشن درست. خب باید حتما اون متن رو میکنه الان خیلی ها اینجوری دارن کلاهبرداری آره. میکنن و حتما توی که باید باهاش میرفته حالا من خدا چون اولین بارش هم بوده دیگه نمیدونسته یک کاری رو انجام داده ولی خب من میرم پروندهشون رو بررسی میکنم یه زنگ میزنم بهتون که بهتون کاراش انجام باشه دست در من دست خدمتم زحمت از پیش ما نزد که گفت زن زنده میشی دوسته شونه 6
شد دیگه آوردیم زغز در آورده یا هر چی دیگه خوب شد اومدیم الان بابا میاد اینو در میاره این کجا می‌نویسن اینا اینجوریه اون تعجب برام این اطلاعات کجا میاره این چیزا یا انشالله بریم خوراک درست کنیم انشالله جمعی درو آقای داخل بیمارستان آقا رحمت انشالله چون این 7 درو بوم آها انشالله چه دقیقه آرش اش دروغ بود دروغ بود؟ بعدی اصلا ما بیمارستان ما نیست فقط یکی میشه بیمارستان شهدای دروغ بود خدای آشکار چه رفته خودش یه موری ساخته خب زده پاش خدای آشکار چه دروغ بود اصلا چیزی داخل بیمارستان ما میشه یه چیزی بدم به یکی یه موری آورده زده پای مورش نشون داد آقا شما خیلی آره اصلا مورش فرق میکنه با اون مورشی اون زده بود خب اصلا همچین چیزی ما نداره همچین برگه ما نمیدیم همچین چیزی نداره بده به کسی یه چیزی بود اون روز دکترش بهش میگفت اصلا اون روز من دادم اومد بالا دکترش تامین معمولی بود خب تامین معمولی بود الان داخل می‌ذاره نمیدونم دکتر سمی نمیدونم چی اشتباه بود آره چی رفته بود یه برگه گرفته بود خودش رفته مرس داخل زده من گفتم یا من این عکس دارم خب میریم پاسگاه چکار چگیریم آره مشکل بابا میخوام باید تو زندو باقی من آره بابا این برگه کجا آورده بودی ناکس اصلا با خیلی خوب خدایا همچین آدمایی از روی دمه دیگه بردار دیگه از چشم من افتاد من تا بده بدبختی دردسر جوان مردم تا پیاده رفتم تا داخل بیمارستان اومدم باشو دوام فقط این چی ساخته این چی من زن مردم دختر مردم این کار میکنید این خدا خوشش میاد خدا نه شما باید امروز در بازیگاه پس فردا باید بیش باید همونجا بازار خودمون اونجا باید بریم ما بازار نیستیم شما چه نیستیم بریم چی دارید؟ از جوان مردن رنگ روشی داخلی خیابونه
اون دارنسی داشت که ما بنزین نه روزی کجی ها نه بنزین نه کورنشه من شهرام کورنشه آه نقره اینه؟ نقره نقره کم نقره ها؟ نه کافه کنجا چه میشه که آنها در دونه؟ یا Shalom, teacher in fucking on to for the series. چیکار کنیم بریم؟ تا بریم برزو بیم تمام برم الا بابا مردنم نانسی کنم خب برتونی من خیلی محکم باش سبکی کن نمیشه اون روز ادامه بازش کنم باشه باز چی من درستم روز آدمش میام همچین بدینه بعد بر داخل زندون یه آدم نیگو
رم رو ماشین وردم صبح زی تا مازه بی دم کوبی انتظار رو رم تو برای چشم عوض کنم چشم عوض کنم بیا آجا پیچی هستم که افشت باد کنم رفتیم دارگاه به چی لن زنیم طالب به چی لن جوسیمون دستش در نکنیم دومه فعلا مدارچه چه رام بانک و بالوبال همه ایس نبون سی بازی قاضی که برای چیلی بیجری دیست 50 میلیون فیل نده چی به کارتو کنه نده چی برای تنجیفتیم ها دومه رفتیم رو سوستان بانک رو که دیم شو دومه الان رفتم بیمارستان که ما هر چیزی نمیبریم برای شکار کنیم ما شکار کنیم بیمارستان خوشن شکار کنیم یه به چی مور ساختی خوش بریم بیمارستان شهر نوشتی چی به دارش باب روش کارت میدوندره که چی رات اس دویدی هم نوشته گاز همچین دویدی ما نمیبریم دیتی اصولا دیتی من رو پاسگاه لایه چی نوشتم سی شکار چه کاملا چی هرچی هم زنیدن سه گوشیم جور شدیم هست بابره آزمایشی هم یا نه؟ آزمایشی بابره دویدی که دختی خیلی موتیده و میگه به این سونجافی آزمایش میشه دو کوی چیش نیزی نه اگه هر چیزی بیا ما رو دکتر تو باشه من ظرف یه چیزی چه رنگ کیمینش؟ ها؟ ظرف یه چیزی چه رنگ کیمینش؟ سرسی کوی بامه بیاش بود دست مانیسی شیده یه اون بششیم ببینیم؟ بسیار راست نچیدی؟ ستا؟ من چی کنیم؟ سیسه شو چه روش کن بدان این چیز کنیم الان خوش بیا بود سوی راست کردم سوی بیارم بخری؟ سوی راست کردم یا بیارم بخری؟ باش کوا تا چند آدم برند سوی تیشنه بزو بیا؟ نه؟ تیشنه اینو بزن؟ نه نه اینجا کنم
صاف کن. چی بود؟ چی بزنیش؟ ویکنه. خب سریع سریع. خب علی. حسابش کنی؟ حسابش کنی. خورده او بخیر جتسش جزشی خان جزش او بخیر. همه پر او کروسی. همه پر او تا بکشید. Zaten. Neyse tondu ha. Ben şansımız. Şaban su. Görüşürüz. Sarmetriye aynen. Ha? Sarmetri bunu. Çata mı sepunya? Çata o çata mı? Aynı şey oluyor. Benim mesleği bir düşer. Hala yaşa birin lise yok. Tane story. Hadi bunu bırak. بعد دست کن. Tamam tabii. Diyor. دیگه اون سه به تا فاطمه باد به. فاطمه که باشیش کن. Hayır derdi ki ne? ها که نداره. بیش کاری زدی که نداره. علی برو که باشیش. Takımı var rahmet etti. نه داره بوده. Nasıl sıra var? Be bana. چی ادی که بری که نمی. آها شو بریزی از. کثیفه. شوگرنا بیان خوب. ها؟ شوگرنا. کثیفه. حالا بکن تو. Öyle bir tane. با از سوا شدی. ها. تا بلو نه. Kamu pernah menis buku? Nak cari buku? Hah? Kamu mana? Kotak juga sama. Nerede bırakamıyor?
بزن وسطش اول. اوكي خولانش هو سكين مكتي يبتا بنزيك منش يبتا بنزيك مكتي دساس نزيرت. مكتي تدارنجي تيدان نزير بعدو بيو. زیاد بنزین کردی. نشیش تو خوب کوین گاهی جونی چه چیزی بشه خون یه چیزی چیزی بزیکش بنزین کمونش. باز کن کاملا مزیجا بس بنزین بکن همینه که بس تا دو لاسو لوا جدیم فوتاب بیا سفت بدش کن قرامت. یفت بس احمد رو می تمیز کت ما خودم خب بیا اینا این کارت چیه علی تا اون باید تو بگو خوبه تمرش. باشه بنزین در تمام نه سیسی. تسدی سیکل کردم. تدبیر نگشتی Ondan sonra siko bir ahmelik. Samurai. رایدی؟ سلام تمام Sabır. پرسه؟ خوبه. یه خورده بنزین بیا بنزین. کبرین چی بنزین بابرزی میشه. چی گفت؟ هیدا چی مخصوص داره؟ چیش نداری؟ همینش. کنه نستوری؟ کوی نونی زنجا سیب موچرم صدقه. نه رنجی بگم بکن اما سازی بلشون من میشه ریزا میدم چمه مدنی که نمارش به استراحت کن اون رنش بزنی خیلی آقا پرات بره پیش دکتر و زور بلنده و بگی و بش زور زیب چه بیدن این آینه چوب بدونی رو بیشتر فشار مورد بگشت نزدی این ملوان آدم خواهم بکنم بشوشم کسی؟ سنونه یا خونسان یا پیدی خبره مالی گریم سر سخت بیا منه یه تیگی باید بره نفشی بیاری های آینه المسیح شده؟ نخیلی بوین
آدم نفشی بوسه اینو درسته؟ چیزی هست؟ 6 متر تا این خب تا آینه متری تو بود بویی مموری دلم بو مرموز چشونه نه اصلا باید خیلی امید زندگی کنیم تقریبا رخ باب نه یه فعلا بعد این سیاحات فیش یه باقی یه چی دیم مجبوریم پیخش اخنه بیم الا پیخش اخنه بیم قرب خدا الان میخوام واسه جوری پاتو بفروشم انچه تو بالا بخیر برای تو سر بیا انچه چسی نمیاد دیگه دانش کنه بازه نه چه کنیم یه رای بعد داخل استام چند اما رامن خاطر چه هم ویو ولی بکن هیچی نمیکن اما رامن دستنده نکنه آقا آرش باب مثل آقا رامن تبریم جوانی آقا آرش که بشکنه میدی دست دمت رو آقا رامن انشالله آرش چی خیلی چه خیلی استانه استانه میره تشکیل میره یا فاطمه در یا یا کنه اینه رسی اینجا تا فقط آرتمیس میره بیاره بزنه دست نمیشه ولی کنه اینجا خونه کنه اینجا تنم یا کنه این کنه چی توی روسی من مشکل من سارده قطره استامی کن بیش رو بطر من استامی که امروز دکتر بونیشتک دکتر استامی کنن داشت مشکل آرش دیگه حوله منی داخل یخچال تا سر دبو منی سپالیش کنه حوله دیگه یخچال نمیدی دیگه طوری نیست ناری خوشگله این خنده بیل بخنده چقدر زیبای ما دیگه چقدر زیبایی اسمش چقدر قشنگه بیننده لن خیلی دوستش دارم یه بیننده را خیلی دوست دارم من مامانی شیرینو دست بابا سکلی خوشی نخیل تیانه رو خبرت بده دوست دارم تیاد نه نه و تیام رفتی و سی بگیم و تیام رفته؟ یعنی چی؟ یعنی خیلی دوست دارم خیلی تیانه رو چه من اون دردی کنه بخواب برات هم خورانیش بخواب چه من اون دردی کنه خیلی ازیتی کنه برات هم خورانیش دنیا کار کنی بگم سیتی کنم برای توی بمون برای صفا سیتی کنم فاطمه خانم بیا اینه باید دامنه چای بیا فاطمه آقا رحمت دست دنه کنی الا تو نجابانی میخواد که بچی ما بری ما خود میتونی انجامش بری ما پی نمیبینیم تو هم با دانیال صحبت کنم امام مستدین چند روزه که بچه مو کردیم یه روبی در خیلی میزان جوانی کردیم در نظام نبویم برای ازای کار یه درامه داشته بودیم ما هیچ چند نمیبینیم بخیر یه پیلی چند بریم خب نمید خدا اون که پیلی آتیمونه خود خرز برید زندگی برید نه در گمدی کارسی میگرد دفعه شاید بیاید جوان برید شما خیلی دفعه چیشه درست داره بود روزی یه خبرت ایال شو بیو میزا خوش؟ ما روز میزان تنها شو بیو جوان
مثل استراحت کنم تو شوی اختیار اطلاع اذیتی رو واقعا سکتم برای دیروز چیزی رو با دیگری چیزی رو بکرده داخل بیدی اطلاع خیلی خیسته و خیلی ناباقی شرمونده تیمار رو هم خیلی تنم درد سر نداشتی نه کمش رو خواستم کمش رو کنم آنی خواهرام تنم درد سر بندازی نه کسی کاداشین نمیزنم یا خب باشه مستعدی ولی میخواد درد سر بندازم اذیت بود خاطر که درد خیلی خیسته بود نه یا کمش خاطرش واقعی یا بینی بله کاری دیان حمله به تو کنی هیچ همونو چه دیر آنی خاطر درد سر بندازی طولی من یا کمش رو میدم چه دست نه دست دنه که راقص من یا کن کاملا داخل ولی ساجوسی با دست نکن